دوستانی که متضررن تو این قضیه از سازمان بازرسی هم درخواست میکنم که واقعا یه فایلی باز کنم برای این افراد که خسارت اینا رو هم ببینیم چی باید پرداخت کنیم. اداره برق چرا کوتاهی کرده؟ چون صدای مربوط به شماست. اگر برق هم باشه لازمه صنعت برابر قانون زیرساخت‌ها هست که شما باید میومدید و کمک میکردید در کنار کنندگان. حتما یادآور تمام کارخانه ها بدونید اون که مربوط است به برق یه طرف قضیه است، مسائل دیگری هم در قوانین است. هر موقع گرفتار شدیم میایید میگید که چرا اینجوری شده. شما به کدوم کارخانه رفتید یک جلسه گذاشتی که گفتی آقا ببینم کارخانه به این عظمت برقت از کجا تامین میشه؟ شما الان 1401 این قانون تصویب شده، چرا نیاوردید با اینا جلسه بذارید برقشون اون موقع این آقای رستمی بخواد برق نیروگاه بزنه ارزم به حضور نمیتونه بزنه، اما شما باید دغدغه داشته باشید. ما بعضی چیزا رو ما باید بیاد اینا، ما باید این ساختار رو فراهم کنیم. بنابراین من احساس میکنم که یه خلأ بزرگی که هست در کنار صنعت نیستیم. زیرساخت‌های کشوری رو انشاءالله این دولت که میاد جناب آقای پزشکیان حتما تولید در کنار دولت قرار بگیره. ما نمایندگان که از اون لحظه که قبول شده اعلان آمادگی کردیم تو مجلس هم گفتیم و آقا هم فرموده موفقیت این دولت موفقیت کل ملت است. کارخانه که اساس کاره در سرانه درآمد مردم ارزآوره، نباید اینا معطل بشه. من رفتم کمیسیون از حوزه صنایع معادن به چی دلیل رفتم؟ دلیل این که اولا استان تمام ظرفیت از حد معادن سومین چهارم معادن کشور استان 60 تا تنوع معدنی داره. از حد تجارت با چند کشور مرز مشترک داریم. 25% 30% پایانه های کشور مال همین استانه. از حد کارخانجات میبینیم که صنعت ما رشد نکرده اینجا.